سلام بچه ها، من متین آموزش ماینکرافت. خوش اومدید به این ویدیو. بچه ها چطوری؟ توی این ویدیو اومدم آموزش بدم که چگونه در ماینکرافت موبایل ما بتونیم یه پلی خودکار داشته باشیم. و قبل از اینکه بریم سراغش، ویدیو قبلی که گیم پلی بدوارز رو ببینید همین الان. واقعا خفن بود و حال داد به خودم. و قبل از اینکه بریم سراغ این آموزش، لایک و کامنت و ساب فراموش نشه. برو بریم سراغش. Let's go to the video. وسایل مورد نیاز رو من اینجا برمیدارم دیگه، نیاز نیست مثلا تو دستم بگیرم و اینا. استیکی پیستون، ردستون و اینا رو نخو. از این پله ها نیاز دارید دیگه، چیزی نیاز ندارید بچه ها. یه آجر هم بیارید دیگه. حالا و خب حالا اینجا ما یه دونه بلاک میذاریم. نه بلاک نمیذاریم، یه دونه از این استیکی پیستون ها میذاریم که روبش دقیقا همینجوری باشه. یه ردستون پشتش و روی ردستون بلاک میذاریم. یه دونه هم بلاک همینجا میذاریم. خب این تا اینجای کار. حالا ما بعد یه دونه هم اینجا بذاریم تا هر جا که میخواید میبریدش بالا و همین روند رو شما ادامه بدید. تا من این روند رو ادامه میدم ویدیو رو استاپ میکنم. خب همینو 2 تا بلاک میشمارید اینجوری. اینجا رو حساب نمی کنید چون قراره اینجا حالا پله رو شما هم بذارید. پله‌ش رو اینجا شما بذارید. خب حالا که ما گذاشتیم یه دونه اینجا هم بعد همینو درست بکنید. تا من درست میکنم ویدیو رو استاپ. خب حالا که ما این کار رو انجام دادیم، تا هر جا که شما تا هر جا که خواستید میتونید بدیدش بالا. حالا چون الان ویدیو من 4 تا بردمش بالا، حالا شما این استیکی پیستونا رو جلوش وایسید، یه دونه پیش این ردستون بلاک بذارید، دوباره یه دونه پیش ردستون بلاک بذارید. حالا ما اینجا از این رو میذاریم و اینجا میذاریم همینجور که این کار کنه. تا اینجاش که دارید میبینید این میاد بالا و همینو ادامه بدید و این کار رو تا جایی که میدید بالا انجام بدید. تا من انجام میدم فعلا ویدیو رو استاپ میکنم. برای اینکه بتونید ساده تر انجام بدید یه دونه بزنید روی همین و یه دونه هم بزنید روی این و اینو همینجوری ادامه بدید تا اینجا. همینجور که میبینید اینجا تا اینجا برای من اوکی شد. بچه ها وقتی انجام دادید اینجا اینجوری ببندید. خب این کار رو مثلا من انجام میدید که اینجاش هم مثل پله بشه و اینو اینطوری میدید بالا دیگه، خودش میبرتون بالا و اینم از پله خودکار ما اینجوری ازش میرید بالا و کلا صفا میکنید دیگه. حالا برای اینکه اینا رو گذاشتید توضیحش اینه بچه. مثلا اینجا هم میتونید اینجوری خونه بسازید. توضیحش بچه ها اینه که اینا که نباشن بچه ها یه دفعه ممکنه که باگ بخوره و این اوکی نشه. و حالا برای اینکه ساده تر بشه این کار شما، مثلا زیاد نباشه، زیاد زحمتی نباشه براتون،
بیاید بذار حالا من اینو اگه درست بشه اینم شانس مایه. خب حالا من اینو بعد از سالها بعد از کلی بدبختی درستش کردم. بچه حالا شما میتونید این بالای خونه یه چیزی بسازید در خودتون. آره دیگه کیفشو کنید و برای اینکه این کار براتون ساده تر باشه اول استو میزنید میرید تو ستینگ، بعد میاید اینجا پایین تو قسمت تاچ دقیقا اینجا و هفتمین گزینه هستش بچه ها. اگه از اینجا این علامت سوال بشماری 4 5 6 هفتمین گزینه اینه بچه ها. اینجا میتونید مثلا اینجا اینتون رو عوض کنید، مثلا بذاریدش رو این یا این، اما من همین رو ترجیح میدم. و بچه ها اینجا این گزینه رو فعال کنید. اگه هم بخوایم بشماریم میشه 1 2 3 4 5 6مین گزینه رو شما باید فعال کنید که مثلا کارتون مثلا اینطوری یه مربع اینطوری بیاد اینجا که کارتون راحت تر بشه. و امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه و تا ویدیو بعد فعلا بای. لایک و کامنت سالم هرگز فراموشتون نشه. فعلا بای.